با یک نگاه شم زدی، بازی آتش خاموش ساختی. شرکت صاف‌سودا داروهایро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин, агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба сатҳо дард даво дорад пешниҳод менамоянд. барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. саҳифаи мо дар TikTok sofsavdo.tjk. агар аз номи нурангез филм муроҷиат намоед, ба шумо тахфиф карда мешавад. بازی آتش خاموش ساخت. ماشاءالله بسیار سر حال هستی. شما بسیار خوش معلوم میشین پدر، ماشاءالله. تو چی میگی؟ پیشتر نفرت زنگ زده بود. یوسف هم میگین؟ میبینیم که وقت رو از خود ساختی. جنیت احمقه میگو. او باز چی میخواه پدر؟ یک شنبه روز ملاقات است، مرا اونجا خواسته. اوه، وقتی آزاد بود اینقدر ما را آزار نمیداد پدر. شما خودتان نمیگفتین از شرش بیغم میشیم، اما از وقتی که زندانی شده دگان پشت ما را گرفتن. معلوم میشه که پشت ما را اعلان نمیده. تاریخ دادگاه نزدیک است. او حتما کدام نقشه در سر داره. خدا کنه کدام بلایی سر ما نیاره. با این دیگه پدر اگه آتشم باشه چهار طرف خودم میسوزنه و خلاص. کسی که در خطر از من هستم هوا خانم. از وقتی دو 4 دیواری زندانی شده با تو بسیار وابسته شده. حالی گپا را بانین بگوین که شما برش چی گفتین پدر؟ چی میگفتم دیگه؟ گفتم که کار دارم، آمدن نمیتونم و تلفن قطع کردم. خوبش کردین دیگه. خب این قضیه که سر تا به درد آورده، بگو که موضوع اصلیش چی است؟ برات میگم، اما از تو یک خواهش دارم بیادر. تا وقتی که سر پای موضوع معلوم نمیشه هوش کنی به کسی چیزی نگویی. یعنی اینقدر مهم است؟ بله مهم است، چون در مورد وکیل است. کدام وکیل؟ وکیل خود ما را میگی؟ بله، خانم اولیش کشته. هیچ خبر نداشتم. میخوایم بفهمم که خانم اولیش چه قسم کشته. چرا؟ گفته که در حادثه ترافیکی از بین رفته، موضوع را بسته کرده، اما خانواده دختر دیگه چیز میگه. کسی هم به خانواده دختر گوش نکرده. گوش کو. اگه این گپایی را که برام گفتی حقیقت داشته باشه بین عنوان یک دوستت و کسی که قانون میفهمه، وظیفه‌ام است که بررسی کنم. درست است که وکیل است، آدم خوبی است، دوستش دارم، اما این موضوع فرق میکنه. حال هر چی که دی باره میفهمی برام بگو. میفهمم که به خاطر محفل گرفتن بسیار ناوقت شده، اما میخوایم اینجا را تا جایی که میتونین به بهترین شکلش تزیین کنین. یلماز خانم میخواهد که این محفل بسیار با شان و شوکت برگزار شود. از همین خاطر میخوایم شما مرا کمک کنین، یعنی موسیقی باشه، غذا عالی باشه. شما تشویش نکنین خانم امیده، هر چیز مطابق رسم و رواج خاصتان آماده میکنیم. من مطمئن هستم شما در این کارا زیاد میفهمین، عالی هستین. کافی است که مهمانای ما از محفل راضی براین. ما در اتاقم هستم مادر. آی منور جان، یک دفعه اینجا بیا دخترم، در مورد نامزدی گپ میزنیم. هنوز که فرمایش ندادیم، بیا همراه ما کمک کنی. راستش مادر جان کم سرم درد میکنه، میخوایم در اتاقم استراحت کنم. خودتان کیک انتخاب کنید. خب درست است. زنده باشه. ذوق مادرش بسیار خوش داره. خانم اگه وقت دارین خیاط آمده میخواه منوره ببینه. درست است سلطانه. اول از منور بپرس باز داخل بخوایش. ما هم چند دقیقه بعد میایم. درست است. خب حال عکسای کیک برام نشان بتین. البته بگیرین. تمام عکسای کیکا دهی از خانم. بیاین خاله سلطانه. دخترم خیاط آمده.
به خاطر لباس نامزادیت. اگه وقت داری داخل بخوایمش. 5 دقیقه بعد بیارینش خاله سلطانه. دختره، او لباس نه، کفن است. در حالی که کس دیگر دوست داری چطور این نامزدی را قبول میکنی؟ گفتم 5 دقیقه بعد بیارینش خاله سلطانه. افسوس، 100 افسوس به تو. مراد، رای خانه ما را چقدر خوب یاد گرفتی. با خدا راست میگین. یوسف خان براتان سلام رساند. خویی چی است؟ نمیفهمم. بازش کنین ببینین. 2 دقیقه منتظر باش، من زود پس میام. درست است. ها، یک همی کم بود. بگو دخترم. یوسف بازم توفه فرستاده خاله. میشه بگو که چی است؟ یک پیران کاملا رویایی. خاله متالی قسم پیران ندیده بودم، بسیار مقبول است. زود باش او را از جانت بکش. چی را بکشم؟ من خوی را نپوشیدم نی؟ دخترم همراه من لجبازی نکن. او را زود از جانت بکش و در پاکت مانده پس روان کن. اما چرا خاله؟ اشتباهش درک کرده دیگه. نمیفهمم چرا میخواین که قدر سرش فشار بیارم. نمیفهمم. هوا، ما کاربار خدا ایلا کده. اونجا آمده اون لباسا پاره پاره میکنم. گفتم بکش. درست است خاله، درست است. پس روانش میکنم. درست است. نیک اندازیتون نبود. نه، او گپ نیست. غذا بالای گاز مانده بودم، از او خاطر رفتم. ایره پس به یوسف خان ببری. مراد ایران برش بگوین که ناخوده به زحمت نسازه. درست است. خوش آمدین مادر جان. ای چی است دخترم؟ کالای نامزدیم است. دخترم مگه تو چند سال هستی؟ 50 ساله؟ آی توبه توبه. چرا مادر چی شده؟ دخترم تو جوان هستی، جوان. ای قسم رنگای تیره و سنگینه وقتی که پیر شدی باز بپوش. هرچی نباشه نامزاد میشی دختر مقبولم. چشمای کلگی طرف تو میباشه. باید یک لباس بسیار مقبول و زریدار بپوشی که جلایش داشته باشه. اما ای تکره بیبی، تو یک دفعه ای طرف بیا. یک دقیقه خانم نیلگون، بیا نزدیک بیا. نه، ایرام یک دفعه امتحان میکنیم. نه، تکه که ما میخوایم در بین اینا نیست. خانم نیلگون، یک چند تکایی که رنگای روشن و شوخ داشته باشه، کمی از این طرف هم چسب باشه، در بغلش هم پرک داشته باشه، اون وقت بسیار مقبول میشه. گل داشته باشه، دور دامنش چین داشته باشه، او قسم بسیار خوب میشه. نظر خودت چی است؟ هر قسم که شما خواسته باشین مادر جان. یک دانیم. لطفاً به ما باور داشته باش، درست است؟ جانم، تو بسیار مقبول میشی، میفهمم. زنده باشین. شما را به زحمت ساختم، اما معلومات درباره اونا برای ما بسیار مهم است. بسیار تشکر.
چی شد دوسیه را میتونیم به دست بیاریم؟ کل اظهارات در بین او دوستی است. گفتم که به زودترین فرصت برم بیارن. خب چی وقت؟ در ظرف چند روز برم میارن. خانم نیلگون، اگر لازم بود چند نفره کار کنین. این لباس باید تا فردا آماده شوه. شما هیچ تشویش نکنین، حتما آماده میشه. روز خوش. روز شما هم خوش. خداحافظ. دختر، به خدا تو بسیار تالی خوب داری. ببین دفالت چطور معلوم میشه. میبینی قدش بلند از خواهر تو هم ببین. یک بار ببین، اینجا را ببین. آی ماشالله. ای چی کار است؟ ها؟ در این خانه محفل است و شما فال میبینین؟ کاربار هم موندین. تو هم لذت ببر. تمام جای پاک کردم خانم، تمام جای پاک است. هنوزم دلیل میگی سلطانه؟ بیشتر از کلگی سر تو قار میشم. حالا دیری تا نبانین کارای تا نکنین. خودش که تشویش دارم آرام هیچ آرام نمیمانه. زنی بخیل همه جای مثل شیشه پاک کردم اما هنوزم گپ خودم میزنه. جمیله بخیز دخترم، بیبی که آدمایی که در بالا هستن کدام چیز ضرورت دارن یا نه. درست است. پنار تو هم بخی سبزی را باشه. ما میرم ببینم که کدام کار دیگه مانده که کنم. در این خانه باید 24 ساعت کار کنیم. فقط که ما عسکر هستیم، هر دقیقه جان بکنیم. خسته نباشی پنار. آی آقا محمد خوش آمدی. هیچ متوجه آمدنتان نشد. آمادگی های نامزدی چطور پیش میره؟ کل چیز رو براست. شاید بسیار اشخاص دعوت کنن. افسوس. اگه بطول کم دیگه اینجا میمان بازو هم میدید. تو میفهمی که بطول چرا رفت؟ یعنی وقت به خاطر یوسف خان آمده بود، پس دلیل رفتنش هم معمول بوده دیگه. فقط هوای بیچاره را از این خانه بیرون کرد. این موضوع به هوا چی ربطه دارم؟ خانم حمیده خواست که هوا را از اینجا بیرون کنه. باز اتاق شام به بطول داد. توبه. در این خانه کلان دیگه کدام اتاق نبود؟ خواه اما جان، حالا ای را مزه میکشی اما؟ بله میکشمش. ای ایره خوب اما میاد بته. استاد ده هر رای که میره باید شاگردشم از پشتش قدم بزنه. نه، تو خودت حال استاد شدی. من هر قدر کوشش کنم بازم این مهارت به دست آوردن نمیتونم. مهارت در هر عرصه زندگی وجود داره. کافی است که ما او را پیدا کرده بتانیم. من میخوایم گذشته را فراموش کرده زندگی کنم. و مهارت ما بالای کاغذها ظاهر میشه. مام امتحان میکنم. اگه میخوایی امتحان کن. بله درست است، زنده باشی. قبول نکده هموته نیست؟ قبول نکرد. با ای بازی باید دیگه خاتمه بدی. هنوز نه. شما همیشه میگین که اگر چوب در بین آتش افتید باز خاکستر میشه. آی یوسف، یک فکر دیگه در سرم است. میفهمیدم که میایی توپراک. خوش آمدی. حتما پشت خانه دق شدی. مادرم روان کردم. خواستم که تنها باشیم. صادق، ما در این خانه بر رضایت خود نامدیم. مادرت پیش خانم حمیده آمده بود. باز
و مجبور شد مرا اینجا روان کنه. از این خاطر کوشش نکو که سر ما فشار بیاری. شاید اگه یک جای باشیم ایره بهتر درک کنی. این موضوع دیگه بسته شده. چیزی را که فهمیدم توپراک. اما چیزی را که تو باید بفهمی است که من لایق هیچ کدام اینا نیستم. برام یک فرصت دیگه بده توپراک. باز ببین چطور خوش نگاهت میکنم. وعده میکنم. ما وعده دروغی تا نمیخوایم صادق. به خاطر تو چقدر زحمت کشیدیم. بیبی نانم برات آماده کردیم، بیا. صادق، ما چی گفتم ایرو؟ ما تو چی میگی؟ بیا دیگه. حتما گوش نشدی. بیشی. لالو بچگه که مقبول خوفونه. توپراک از یو استفاده میکرد. خوب شد که آرام شد به خدا. از بس که گریان کده بیخی عرق کده. بده به من. خواهر ای خب لالایی خواندنم خو نمیشه. چی کنیم؟ رفته برای شیر گرم کنم؟ تو بسیار فهمیدستی؟ تو ران خو گشنه نیست. باش گیره اینجا مانده یک دفعه دیگه امتحان کنیم. بیا. آی بچه قندیم. بچه ما آرام باش، آرام باش. آی شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. توپراک کجاست؟ توپراک بعد از یه طرف شب خانه خود میره. ای گپ دیگه از کجا شد؟ خودش خواسته؟ خانم حمیده ایره مناسب دیده بچیم. این نواسه یک دانه میمشه چرا هیچ آرام نمیشه؟ آرام شد خانم، حال آرام شده. مادر، توپراک کجاست؟ چرا اونجا رفته؟ چون ما روانش کردیم بچیم. خوشرویش پشت دروازه ما آمده بود. قاضی هم یک فرصت دیگه برشان داده. اگه او زن اینجا می بود باز از این فرصت چطور استفاده میکرد؟ خودت بگو. مادر ایگه پاره بانه. خودش خواست بره یا شما مجبورش ساختین؟ آی بچیم، او خو هیچ زبان نداره. البته که ما روانش کردیم. مادر شما چرا این کارا رو میکنین ها؟ فقط نمیفهمین شوهر چه قسم استان است. کم بود که لتو کوبش کنه. توبه توبه. بچیم حیران استم یک خوش طفل آرام ساخته نتانستیم. آفرینتون به خدا. برین حالا برین به کارایتون برسین حالا. نواسگه که مرا چی شده ها؟ نواسگه که مرا چی شده؟ یک کمی مانده بود که خانم صبریه پیش خانم حمیده بره. میفهمین مشکل خانم حمیده فقط همی است که نواسش آرام باشه و بس. نه که درباره احساسات توپراک فکر میکنه یا برش اهمیت میده. مقصد امر خود داده دختر اونجا روان کرده. به نظر من کار خوبی کده. خوب است که اونا با هم آشتی کنن. توپراک هم به شوهر نمانه. این قسم با تو هم خوب میشه. این دیگه چی معنا میده پدر؟ این موضوع به ما چی ارتباطی داره؟ ما در اینجا در مورد خوشی توپراک گپ میزنیم نی؟ من در مورد در دویتون فکر میکنم. یعنی؟ دخترم بانش دیگه. من به قهوه خانه میرم. تو اینجا چی میکنی ها؟ توپراک کجاست؟ تو به کدام جرات به خانه آمدی از من توپراک پرسان میکنی ها؟ توپراک کجاست؟ گفتم توپراک صداکو توپراک. یوسف خان. خانه توپراک اینجاست. او دیگه اینجا میباشه. از اینجا برو دیگه. یوسف خان. توپراک با رضایت خودت اینجا آمدی. میخوای اینجا باشی؟ نه خیر. بریم توپراک خانه میریم. صبر کو. کوشش کو دادت باشی یوسف خان. من محافظ یا خدمتکار او نیستم، شوهرش هستم. او جای نمیره. توپراک هم اینجا میباشه. فهمیدین؟ با گوشای خود شنیدی چی گفت؟ اگه با رضایت خود بخوای اینجا باشه مداخله نمیکنم. بیا توپراک. یک دقیقه صبر کو. ما خویره اینجا به زور نآوردیم. خودش بر رضایت خود اینجا اومده. فهمیدی؟ ما دیگه نمیخوایم اینجا باشم. ما میخوایم از اینجا برو. توپراک تو اشتباه میکنی. صادق مانع من نشو. نیک از زندگی سیر شدی. دی وقت شب من عصبانی نساز. ما میفهم کامرایتان چی کنم. باز خواه دیدیم. ها
کیک چهارمغزا رو آماده کردیم. اشتها داری؟ بله میخورم. زنده باشی. نوش جانت امین جان. میخوایم که ایران به توپراکشان ببرم. توپراک خانهش آمده. فکرم طرف او است. به ای بانه میخوایم برم ببینم خوب است یا نه. خود دیگه نوش جان. زنده باشی. توپراک تو خوب هستی؟ خوب هستم. ما با تو که چهارمغزار پخته کردیم خواهر. به این بهانه میخواستم بیایم احوالت بپرسم. تو میخوایی بری؟ یوسف خان پشتم آمده. پس به خانه میرم. خوب است. بیز آمدن تا اشتباه بود. وقتی رفتی امروی امیده خانم گپ بزن که طوری قسم دیگه جایی روان نکنه. به خاطری که تا وقتی که تو اینجا بیایی صادق بیشتر امیدوار میباشه. تو تشویش نکو هوا. من همراه مادرم گپ زدم. بعد از یاگه توپراک نخواهی جایی نمیره. خوب است. بسیار خوب است. به خاطر توران به تشویش هستم. بیاین که خانه بریم. درست است میریم. خداحافظ. کجا هستی خانم؟ از گشنگی مردم. بیا که شروع کنیم. این کارا هیچ خلاصی نداره. این نامزادی دخترم چقدر مشکل بوده به خودم. منور دخترم با تو چی بگیریم؟ یک چیز نه یک چیز باید بگیریم. مهمی است که خوشت بیاید. کاکا جان زنده باشین. خدا به زحمت نسازین. تو امکان داره دخترم. گردن بندی ها یک چیز دیگه. ای خو رسم رواج از دخترم. راست گفتی حسن. موضوع گردن بندمون باقی مانده. ما با دختر ما چی بگیریم یولماز خان؟ تشویش نکن خانم. یک چیزی خواد گرفت. ما توفیق خدا وقت انتخاب کردیم. حتی سفارشم دادیم فردا از استانبول میرسه. آی چی گرفتی یوسف جان؟ بلی از خدا بگو. یک چیز گرفتیم که زیاد خوش داره. چی؟ موتر گرفتی؟ بله موتر. بیادر جان زنده باشی. آی بسیار زیاد تشکر بیادر جان. چرا زحمت کشیدی؟ کافیست که خوش باشی. تو لیاقت بهترین آره داری. خوب شد دختر کاکا. موتره که بیادرت برات گرفته تمام راه بارید باز است و جواز رانندگی ضرورت نداری. زنده باشی. جان بیادر. صبح بخیر. صبح بخیر. دایی صبح وقت کجا میری؟ باش نان گرم آوردیم. صبحانه تا بخور باز برو. نه من یک کار عاجل دارم. باید بیرون برم. امین تو دیشب نخوابیدی؟ اما تو نیست. تمام شب در اتاق دی طرف میکشی. فکرم بسیار پریشان است هوا. ازت میپرسم اما تو برام هیچ چیز نمیگی. حداقل را بگو که خوب هستی یا نه. یعنی مام درست نمیفهمم هوا. تمام چیز به امروز بستگی داره. درباره دختری است که دوستش داری؟ درست است نگو. مادر ما آمدم. درست است دخترم. خوش آمدی. وقت نبودم کسی خود مرا کار نداشت. نه کسی کارت نداشت. چی شده هوا؟ این چندمین دفعه میشه که میپرسی؟ تو منتظر کدام کسی هستی دختره؟ نه خیر. کلشون در جوال هستن آقا یوسف. اینا ذره خراشم ندارن. اینا قیمترین هستن. ما ایره میخوایم ایره. بسیار خوش ذوق هستین آقا یوسف. این قیمترینش هست. درست است عادل. دیگر ایشه برده میتونی. تو را به زحمت ساختم. یه قسم نگوین آقا. این وظیفه‌ام است. زنده باشین آقا یوسف. تو هم زنده باشی عادل. روزتون بخیر آقا یوسف. روز بخیر عادل.
عادل سلام بیادر. چی گپاست؟ هیچ. خیریت است. بگو اینجا چی میکنی؟ با آقا یوسف گردنمدار نشان میدادم. شاید به خاطر نامزدی میخواه. واقعا خواهرش بسیار خوشبخت است. مقبول ترینش انتخاب کرد. به هر صورت بیادر، ما دکان پیش دوست موندیم. اگه اجازت باشه ما دیگه میرم. برو بخیر بری بیادر. توفه منور خود در راه است. خوب معلوم است که توفه را بکی گرفته. اینقدر آمدی و رفتی، خسته نشدی؟ کمی خسته شدیم. انشالله که عاقبتی مثل دیگرش نیست. بلیاز خدایی را قبول کو. اگه نه ای رفت آمد خلاص نخواد شد. درست است مراد، تو رفتم میتونی. خدا را شکر. روز بخیر. او امین چی کرد؟ یک دوستش از نمیفهمم وکیل است کی است پیش او رفته. او پرونده را پیدا کردن و حال منتظر گرفتنش هستن. کاش که او هیچ دی کار مداخله نمیکرد. حالا خانم امیده بزدش کاملا گوشش پر خاط کرد. به خدا او بچه بسیار مطمئن است. همیشه میگه که نامزدی نمیشه و دیگه هیچ چیز نمیگه. به هر صورت ساده تو هم تیر است. کلگی به تو کار میکنه. اعصاب ما خراب نساز یاسنه. بیا زو تمام فکرم طرف او بچه است که دست به کدام دیوانگی نزنه. طرف مسئل که یاسنه. هر قسمی که میشه او بچه را امشب در خانه قید کنی، فهمیدی؟ این نامزدی باید بدون کدام واقع صورت بگیره. فکر کنم گپ ما فهمیده باشی اما تو نیست؟ آفرین. خب دیگه همه قدر گپ بس است. من باید پیش خانم آسیا برم. خانم آسیا آمده؟ آمده. حتی در خانهش هم جای بجای شده. خود دیگه من رفتم. برو خدا حافظت. بله خاله. چی میکنی دختر؟ هیچ احوال ما رو نمیگیری؟ چی کنم دیگه؟ خانه را جورو میکردم. کدام توفه نو خبرت نورده؟ نه تا حالا خود کدام توفه روان نکرده. از وقتی که لباس روان کردیم فهمیده که قبول نمیکنم. خوب است دختریم. اگه کدام خبره شد باز بر ما حوال بده. درست است؟ درست است خاله جان، درست است. خداحافظ. ای ساحه از دیگه جای کده بزرگتر است و گپ خوبی است که زیاد وقت میشه سرش کار نشده. همی که اجازه نامه را به دست بریم سرش کار آغاز میکنیم. خوب است. همراه آقای آوازم یک بار گپ بزنین. البته امروز ملاقات داریم. آقا فاتح شما مهمان دارین. با اجازه تان آقا یوسف. خواهش میکنم. مراد چی شد؟ منتظر تلفنت هستم، خبر ندادی؟ امیال رسیدم، داخل میایم. پس روان نکت آقا. فکر کنم این دفعه قلبش به دست آوردین. درست است مراد، زنده باشی، رفته میتونی.
خداحافظ. سلام علیکم. برادر تو رمزی هستی؟ علیکم سلام. اما شما کی هستین؟ یک دعوت است که باید قبول کنین. ما هم خواستیم که تو را همراهی کنیم. دعوت چی؟ من شما را نمیشناسم. چوب باش، فقط در موتر سوار شو. شما چی میکنید؟ چوب باش گفتم. چقدر پشتان دق شده بودم خانم آسیا. من پشت دق شده بودم سلطانه، پشت کلتان. تو هیچ تغییر نکردی با خدا. خب تو بگو چطور هستی؟ بچه چطور از درسای خود خلاص کرده؟ ببخشید. بله؟ بگو یوسف جان. این دفعه قبول کردم. چی را قبول کرد نفهمیدم. گردن بنده را که برش روان کرده بود. چی میگی؟ واقعا این دفعه تحفه قبول کرد؟ یعنی قدر قیمتی بود که پیش چشمایش گرفت ها؟ او هم خواهمی را میخواست دیگه. میفهمم که جگرخون شدی. آسان خود نیست. اینقدر برش تحفه روان کردی. میفهمم که هر شخص تابع نفس خود شدن میتونه، اما این خب به این معنا نیست که او دختر بدی است. ها؟ کمی صبر کو. وقت صبر نیستم، وقت حرکت است. یوسف کاش هیچی بازی را برا نمنداختی. انسان طرف مقابلن خود امتحان میکنه. آقا یوسف، ما به شما بعداً زنگ میزنم. درست است. وکیل صاحب حسین کاراکولاک آمدن، به خاطر جلسه منتظر شما هستن آقا. با تعویق بنداز. اما ما همراه اونا وعده کردیم آقا یوسف. گفتم که با تعویق بنداز، رفته میتونی. آمدم. چی شده؟ او کجاست؟ چی رو میگین؟ امو توفی را میگم که یوسف برات روان کرده بود دختر. توفی چی خاله؟ من نفهمیدم. دختر مرا دیوانه نساز. هر جای که پتش کردی زود بکش روانش کو. خاله من در موبایل خو برات گفتم ما کدام توفی نگرفتیم. چی میکنین خاله؟ او رو کجا پت کردی؟ ها؟ زود باش برام نشان بده. من نفهمیدم که شما درباره چی گپ میزنین. طرف چشمای مسئله که دختریم. من طفل نیستم که فریبم بتی. فکر کردی که من خبر نمیشم امتاس؟ خاله شما چی میکنین؟ توبه خاله. ای چی است؟ تو خود گفتی کدام توفه این آمده؟ آفرین. با یک گردنبند خود فروختی ها؟ خوب طرفش بی یا آخرش است. دیگه هیچ خیال پلاو نزن، فهمیدی؟ یوسف معذرت خواست، ما هم قبول کردم. تو به اندازه یک طفلم عقل نداری. یوسف به تو دام شانده بود دختر جان، تو هم دو دام افتیدی. چی؟ کلش فریب بود. خواستن با هتل ای توفه ها کلش یک امتحان بود دختر. به خاطر که بفهمه تو لیاقت خانواده خانجی اغلو را داری یا نداری. من برای چی گفته بودم؟ ها؟ گفته بودم کلش پس روان کو. گفتم سنگین باش. اما تو چی کار کردی؟ دختر جان به خاطر ارثی که داری قبر خودت کندی. با خوشی استفاده کنی خانم هوا. اوه ساعت چند بجه شده بیادر؟ من برات گفته باشم که او نمیاید. آرام باش، هنوز چیز معلوم نیست. وقت تعیین شدم تمام نشده. وکیل صاحب با شما یک پارسل آمد. خدای شکر. بته
کل چیز بستگی به این پرونده داره. اما تو باشه چند دقیقه بعد بازش میکنم. چقدر مقبول معلوم میشه و لباست بسیار میزیبه اما نور جان. بسیار مقبول شدی دخترم. خدا از نظر بد نگاهت کنه انشالله. بسیار زیاد تشکر. آمین. جانم. آمین. خداوند از نظر بد نگاهت کنه. همیشه خوش داشته باشیتان دخترم. انتخابتان بسیار خوب است خانم حمیده. خدا کنه به خوبی بپوشیش منور جان. زنده باشین. مادر جان به اینا چی ضرورت بود؟ اوه یک دانه ما. بسیار زیاد تشکر. دختر قند ما. بچیم ناقونجا میری اونا خانجی و غلوستن پلیسا به گواهی تو گوش خود کردن خود عصبانی میسازی. من شکایت خودم میکنم. یکی پیدا خواهد شد که گوش کنم. صادق او بیشرف به خانم آمده خانم ما برد مادر. دیگه چی کنم؟ من خب بی غیرت نیستم. خدایا از خاطر یک گپ ناق سر بچیم در بلا خود رفت. خدایا تو نگاهش کو. بسیار پشتتان اولادا خوب بوده. بالاخره آمدی. وقتی دیدم قبی صبرانه منتظرم هستی. باز ما آمدم دیگه. دخترت قد دوست داشتی ها؟ وقتی دیدی ما جدا نشدیم بازی احمقانه را برا انداختی. اما تو نیست خسر جان. تو چی میگی؟ ما چیز نمیفهمم. میگم که بدونی که عواقبی کار را فکر کنی رفته و گزارش مرا دادی. حالا فهمیدی؟ دروغ است. کی گفته؟ اوش کنی از یک مرجع بسیار معتبر خبر شدیم. کی برات گفته؟ تو مرا بسیار دست کم گرفتی خسر جان. ما در جای نفر دارم. تمام معلومات به من میارن. برام بگو که نفرات کی هستن که کفاره به تو میگن. کسایی که دیروز بوتای تو را پاک میکردن فردا دادگاه بوتای مرا پاک میکنن و میگن که اما کارهای تو بوده خسر جان. باز چی خواد شده؟ باز ده اینجا جای مرا تو پر خواد کردی خسر جان. تو چی بد میکنی؟ هر کس پول دوست داره جانم. اگه با پرنده دانه بتی باز با تو آواز میخونه. تو از ما چی میخوایی؟ هوا و به ما جانم. تو باید خودت انگشتر بپوشانی. تو خودت ما و دخترت نامزاد میسازی خسر جان. گپ ما فهمیدی؟ بیا. داخل آمده میتونم؟ داخل بیا. تا
امروز مد زندگی با اتفاقای بسیار بدی روبرو شدیم یوسف خان. من خواهی تو فکر میکردم بدترین اتفاق زندگی من وقتی بود که شما مرا به غذا خوردن دعوت کردین، بعداً مرا به اتاق خواستین. اما حالا متوجه شدم که تو نیست. با این اشتباهتون من با اتفاق بدتری روبرو شدم. با دیدنی من خود حقیرترین انسان فکر کردم. این توقع از شما نداشتم یوسف خان. من توفایی را که شما میتین قبول کردن هم میتونم، ولی کاش که بجای اما توفای بی ارزش یک دسته گل گرفته پیشم میامدین و از معذرت میخواستین. او وقت من شما را میبخشیدم. شما قلب مرا شکستاندین یوسف خان. دخترم بعد از اینکه سیسیلی خورد خانه را ترک کرد. ما یک دفعه اونا را آشتی دادیم. دفعه دوم ما را تهدید کرد، دختر ما را از خانه برد. همراه دختر ما همیشه بد رفتاری میکرد. شب که دختر ما کشته شد آخرین بار همون شب ساعت 10 همراه او در تلفن گپ زدیم. او گفت که دوباره با هم جنگ کردن. اویگار کاملا عقل خود از دست داده بود. او را بسیار لط کوب کرده بود. بیا در قسم یک قضیه امکان داره؟ تمام اظهارات بخوانم ببینیم که چی میشه. با دخترم میگفتم که پشتت میایم. درست ده همون وقت صدای اویگار شنیدم که کاملا دیوانه شده بود. تو به مادرت بعد مرا میگفتی و فریاد زده میرفت. فریاد دخترم شنیدم. ناگهان تلفن قطع شد. اما آمدم. چی شده بچه؟ بیاین که براتان بگویم. خیریت باشه. بیاین بشنوین که براتان چی میگم. چی گپ شده؟ بیا او قبول نکرده بود، فقط به خاطر که اشتباه ما بفهم خودش چی میگی؟ بله، یک گپای زد که او را پاکترین و جوان مردترین دختر در زندگیم دیده. پس حالا دیگه بازی تمام شد نه؟ حتما تمام شده دیگه. اما بعد از این دیگه من زندگی نوام شروع میکنم. چی میکردم دیگه خاله؟ گفتم که من فروشی نیستم. تو فرد از سر میزش ماندم و برآمدم. ناوقت شده اما ببینم که آخرین کوششای تو رو نجات دادن میتونه یا نه. ببینیم که چی میشه انشالله. او برات کدام چیز نگفت؟ که برش اجازه دادم. گپای خودم گفتم و زود برآمدم. پس حالا باید دیگه منتظر باشیم دخترم. بله حق با شماست. بعدن گپ میزنیم. حالا من کار دارم. خداحافظ. چقدر با بچه مقبول معلوم میشه. خالش بیا ببین لباسای نوش پوشیده. اوی هوی ماشالله. بخیر کنه. بیبی دختر ما برات لباسای مقبول آوردیم. چطور است؟ منوری را در محفل فراغتش پوشیده بود. یاد کسی نمونده. این لباس بپوش مویایت. دختر تو چرا کمی مویایت تغییر نمیدی؟ همیشه ساده بم یک طرف انداختیش. یگان وقت بستکو یگان وقت تونی بته. کمی تغییر بده دیگه دخترم. درست است؟ یا آمادگی به خاطر چی است؟ تو هم باید نامزدی بیایی. گفتین ما؟ البته دخترم از بچه اونا مراقبت میکنی. یه حق تو است. حالی لباس میپوشی و بسیار مقبول میشی. کل مردم متوجه زیباییت میسازی.
ما دیگه میرم. پدر، یوسف خان، میفهمم که قلبت را شکستاندیم. مرا ببخش. یوسف خان، ما با ما یوسف خان نگو. بین ما فاصله ایجاد نکن. اینا را به دستای خود از باغ جمع کردیم. بسیار مقبول هستند. بسیار تشکر. مرا بخشیدی. امشب نامزدی منور است. تو به حیث مهمان ما اونجا بیا. درست است؟ درست است. حتما میایم یوسف. شب باز خواب دیدیم. باز میبینیم. خوش آمدین. صفا آوردین. بسیار خوش آمدین. خوش باشین. خوش آمدین. بفرمایید. خوش آمدین. خوش باشین بیادر. سلام. وای، فکر میکردم این مقبول است اما خواهرش ایره شکست داد. خوش آمدی. ایده از کجا شد؟ اگه از دروازه بیرونش کنی از پنجره میایه. خیر از خانم، به محفل آمده دیگه. تشکر که گپ ما قبول کردی. خواهش میکنم. شام بخیر. شام بخیر. خوش آمدی. بسیار مقبول شدی دختر. راستش تو هم مقبول شدی. با نظر ما هر دویتان مقبول شده. بسیار تشکر. خوش آمدین. خوش باشین خانم. خوش آمدین خانم. خوش باشین. سلام خانم. خوش آمدین. سلام. سلام آقا. خوش آمدی اویگار بچی. خوش باشین. سلام، خوش آمدی خوش باشین. باشین. بفرما. یوسف جان، آقا جلالشان آمدن. درست است مادر، میایم. شام بخیر خانم حمیده.
شام بخیر. با اجازه تان. جمیله خواهر. آی تو دنجا چی میکنی؟ بسیار ترساندی. خواهر لطفا مرا کمک کو. این گپ زندگی و آینده منور است. خوب هستی دخترم؟ بسیار خوب هستم. چی شده؟ کدام چیزی میخواستین؟ بسیار مقبول شدی دخترم. تحمل کردن نمیتونم که نگویم، اما شاید از من خفه باشی. تو میفهمی؟ اگه حالا تو همراه بچه من نامزاد میشدی، باز من از خوشی چی کارهایی که نمیکردم دخترم. فکر میکنم هر صدا میکنن خاله. معذرت میخوایم خانم منور، با اجازهتان. اتفاق افتیده جمیله؟ نامخدا داماد تمام یک بچه بسیار مؤدب است. تشکر میکنم. خانم امیده لطفا یک دقیقه. با اجازهتان. بلیاز خدا جمیله تو چی میگی؟ اینقدر کیک کلانه در این نصف شب از کجا کنیم؟ بلیاز خدا بسیار بد شد. با خدا نمیفهمم. اگه میخواین یک بار خودتان ببینم. ای لعنت به شیطان. از یک طرفی باران اصل کو و از طرف دیگه ای کیک. تو به خدایا. هوا دختر کجا هستی؟ چرا چیغ میزنی رمزی؟ هوا خانه نیست. کجا؟ در خانه خانجی اغلو نامزدی است. اورام دعوت کردن. خوب محفل برو خانم هوا. بعد زودی نامزاد میشی و هیچ خبر نداری. تشویش نکو بیادر. موضوع را حل میکنیم. صبر کو که یک دفعه برسیم. هیچ نمیفهمم. یک کارم بدون ما شما انجام دادن نمیتونین. امروی شما ما چی کنم؟ امین؟ تو ده اینجا چی میکنی؟ زود باش از اینجا برو. اگر نه از دستت گرفته میکشمت. پیش از اینکه مرا بکشین یک دفعه ای را بخونین لطفاً. ای چی است؟ بفرمایین خودتان ببینین. به گپای ما باور نکردین. بگیرین و با چشمای خود ببینین که دخترتان به یک قاتل میتین. افسوس به اینو. چرا قسمی میگی خواهر جان؟ ببین امرا یک وکیل روسی میکنه. زندگی خودم میسازه. او را خود دوست نداره. او کس دیگر دوست داره. شما میخواید؟ نه خیر، زنده باشین. اتاقم بیا. بفرمایید. بسیار تشکر. خواهر من زود پس میایم.
کجا میری توپراک؟ میرم یک دفعه خبر تو را نمیگیرم. ما هم یالا پیشش رفته بودم. آرام خوابیده. تشویش نکو و از محفل لذت ببر. خواهرت کجاست؟ خوب شد که آمدی. در تاریکی هم بسیار مقبول معلوم میشی. وقت در خانه بودی برای یک دختر معمولی معلوم میشدی. اینا میگن قدرت پول هوا. یک دختر معمولی مثل تو را با یک ملکه تبدیل میکنه. این لباسایی که پوشیدی و این آرایشی که کردی تو را کاملا تغییر داده. من از گپای شما هیچ چیز نفهمیدم. بعضی چیزایی هست که ما هم نمیفهمیدم هوا. به خاطر که در او کاغذ نام یوسف نوشته نبود چرا اینجا آمدی؟ اگه کدام بازی یا کدام مزاق هست ازش هیچ خوشم نامد آقا محمد. اما من فکر کرده بودم که مزاق خوشت میشه بگوین مرا چرا اینجا خواستین؟ بین تو و یوسف چی گپ است هوا؟ چرا میخواین این موضوع را بفهمین؟ سوال با سوال جواب دادن همیشه هوا. بین تو و یوسف چی گپ است؟ من مجبور نیستم به کسی توضیح بدم. اگر زیاد نارام هستین میتونین برین از خود یوسف خان بپرسین. تو هم بسیار زود قهر میشی. فقط میخوایم با هم کمی گپ بزنیم. بالاخره ای روزم دیدم. دختره را که هر روز خود خطاب میکردم امروز به نام کس دیگه میشه. آتش قلب من چطور خاموش بسازم؟ خاله میشه گلاس آب بتین. از دخترها میخواستی یوسف بچیم. چرا تا اینجا خدا به زحمت ساختی؟ تمامشان مصروف بودن. بیازو باید پایین میامدن. موبایل ما کدام جای فراموش کردیم. اتاق طبیبی حتما دمو جای است. خوب بپل بچیم. درست است حالا میبینم. شما بالا برین من میپالم بچیم. نه لازم نیست. هوا معلوم نمیشه. فکر کردم پیش تو آمده. نه بچیم اینجا نامده. پس کجاست؟ چی بفهمم بچیم؟ دفعه آخر همراه خودت دیدمش. شاید که خسته شده باشه و پس خانه رفته. نه جانم قدر زود نمیره. این محفل با شان و شوکت ترک نمیکنه. باز خواهرشم دیر وقت میشد که ندیده بود. اینقدر زود نمیره. خوب درست است. ما بالا میرم. روزی که بخت یکی باز میشه بخت کسی دیگه بسته میشه. ما یوسف بسیار خوب میشناسم. از طفولیت با هم یک جای بودیم. از تمام زندگیش خبر دارم. مخصوصا از درد و رنجایی که به خاطر عشق و عاشقی کشیده.
ما نمیخوایم که بچه کاکایم یک بار دیگه دم را قدم مانده و دم آتش بسوزه. او مثل بیادرم از هوا. از این خاطر جوابت هم بسیار به من مهم است هوا. نیت در مورد یوسف جدی است؟ اگه یوسف خان مثل برادرتان است پس چرا از خودش نمیپرسین؟ به خاطر که میخوایم تو را کمک کنم هوا. اگه نیت جدی باشد تو را کمک کده میتونم. و اگه بخوای خانم کاکای ما شکست بدی و قصر بگیری بازم به کمک ما ضرورت پیدا میکنی. آقا محمد شما چرا میخواین مرا کمک کنین؟ چرا قدر دلچسبی به این کار دارین؟ در این کار فایده شما چی است؟ فکر میکنی ما در این کار فایده میکنم؟ بله. ما و تو بسیار با هم جور میم هوا. یوسف. بله پدر. تو تا حالا کجا بودی بچیم؟ میمانا چطور میشن؟ وقتی نامزدی هم نزدیک شدن نی مادرت درک داره و نی تو. من با تنهایی چی کنم؟ نمیفهمم که مادرم کجاست. موبایل خود گم کردیم. یک دفعه اتاق ما دیده زود میاد. درست است اما زود باش حالا. تو اینجا چی میکنی هوا؟ ما به دیدن تو آمده بودم. پیش روی آقا محمد گفتن نتونستم. با دیدن ما آمده بودی؟ بله. میخواستم تو را ببینم اما آقا محمد که دیدم بسیار برخطا شدم. بسیار مقبول شدی. یک عالم ورق دهی است. من ایره خوانده نمیتونم. در بالا کلگی منتظرم هستن چه لای نامزدی رو میپوشن. خانم حمیده لطفاً بخونین. وقت بخونین باز خودتان رفته این نامزدی رو فسخ میکنین. به خاطر منی به خاطر منور بخونین. منور چطور هستی؟ خوب هستم سلما. اما فکر میکنم که خوب به نظر نمیرسی. لطفاً دیگه یک بار یاد نکن سلما. راستش تو باید زندگیت نجات بدی. درست است قبول میکنم که بالای امین قهر هستی اما به خاطر عزت زندگیت تباه میکنی. لطفاً این کار نکن. منصرف شو منور. با این کار زندگیتون تباه میشه منور. میفهمم هنوز امو را دوست داری. بله دوستش دارم. خوب اما فقط محبت من کافی نیست سلما جان. ببین فعلا او کجاست؟ اگر در مقابل بیادرم و پدرم استاده شده است مرا بگیره و بگوید که من منور دوست دارم باز من تا آخرین لحظه عمر خود او را دوست می داشته باشم. این نامزدی را فقط او فسخ ساخته میتونه سلما. فهمیدی چی میگم؟ اگه همین نیایه باز چی خواهد شد؟ میخوای تمام عمرت با کسی که دوستش نداری سپری کنی؟ به جای زندگی کردن امرای کسی که جرأتی را نداره که بگوید دوستت دارم بهتر از با کسی زندگی کنم که حداقل مرا خوش نگاه کنه. اما میفهم که امین حتما میایه. این قلبم میگه. احساسم هیچ وقت برای ما دروغ نگفته. راست میگی منور؟ درست است. میفهمم که به خاطر این موضوع در وقتش دست به کار نشد اما اگه یک بار این چلا رو بپوشم باز همه چیز برامش خلاص میشه. امین اجازه نمیده که نامزدی شوه. این تحمل کردن نمیتونه که مرا از دست بده. او مرا دوست داره. آرزو میکنم که همین قسم شوم. میفهمم با این کار مادرم ناراحت میشه. پدرم و بیادرم جگر خون خود شدن اما امین مرا بسیار دوست داره. ماما تو سلما منتظر میمانیم و میبینه. امین بدون من زندگی کردن نمیتونه. ما بدون زندگی کردن نمیتونم.
خانم حمیده چرا باور نمیکنین؟ همراه چشمای خودتان دیدین. خدا را شکر که خواندن و نوشتن بلد هستم امین. ای را میفهمم که در این اوراق چی نوشته شده. در این اوراق نوشته نشده که داماد ما خانم خود از بین برده. به خاطر که شوهرش بوده ازش تحقیقات کردن. اما پلیس و وکیل و قاضی گفتن که کلش یک حادثه بوده بچیم. با عزت و با آبرو رهایش کردن. تو میگی که دادگاه دروغ گفته؟ خانم حمیده شما خودتان اظهارات مادر و دختر دی پرونده خواندین. اگه او واقعا قاتل باشه باز چی؟ بچیم این مشکل خودت است. تو فکر میکنی که اگه داماد ما این قسم آدم می بود باز یلماز خان یوسف از این کارش خبر نمی شدن؟ آی درست است. من خوب میفهمم که تو چرا میخوایی نامزادی فسخ شود. اما فراموش کو امین، فراموش کو. بی منور به خود یک همسفر زندگی پیدا کرده. با هم یک زندگی جدید شروع میکنن و خوش میباشن. با تو هم خوب میشه که یک آدم همسویت پیدا کنی، کوشش کو حدت بشناسی. خانم حمیده من در مورد خود فکر نمیکنم. من از این میترسم که بالای منور کدام بلا نیایه. اگه قسم شد باز مقصر خودتان هستی. آی بس از دیگه زیاد گپ زدی. امین بچیم، من تا به حال که خاموش بودم به خاطر پدر مرحومت خاموش بودم. خواستم آرام باشم که خودت درک کنی، اما تو هیچ متوجه گپایت نیستی. گوش کو امین، برای بار آخر برات میگم، از امی لحظه به بعد اگه تاره در دور بر منور ببینم و اگه بخوایی که با ای اوراق بی مفهومت عزت دامات ملکه دار بسازی و یا اگه بشنوم کسی پشت داماتم گپ زده، با خدا قسم که تنها تو را نه امین بلکه مادرتام از این خانه بیرون میکنم، با خبر باشی. اوف خانم تو کجاسی؟ چی گپ شده یلماز خان؟ باران کم کم شروع به باریدن کرده. باید مهمانا را به سالن ببریم. امکان نداره، اینقدر مردم در اوجه جای نمیشن. درست است ور نشو. حداقل اینجا را جمع جور کنی که مهمانا را اینجا بریم خانم حمیده. به خاطری که باران میبره ما خونه میتونیم که نامزادی را فسخ کنیم. اوف راستش ما در قسم مواقع فسی صحبت کرده نمیتونم و وقتی تو جیگر انسان در مقابلش باشه دیگه مشکل تر میشه. اولادا، این اولین قدم شما به زندگی است که در پیش رو دارین. پس قدر زندگیتونه بفهمین. در زندگی متحلی همیشه مشکلاتی سر راه دو زوج قرار میگیره، اما چیزی که مهم است او محبت و احترام متقابل اونا نسبت به هم دیگهشان است. و به همین آرزو چله‌های شما را در دستتون میپوشونم و می‌دارستم که همیشه خوشبخت باشین و محبتتون پایدار باشه. لحظات خوب و خوشی براتون آرزو میکنم اولادایم. خوش باشی دخترم. زنده باشین پدر جان. خوش باشی بچه. بسیار زیاد تشکر میکنم. امین تو اینجا چی میکنی؟ Great teams form around great leaders.
Leaders that inspire those around them to step up and find that perfect moment to strike. Stylish outside, savage inside. Lenovo Legion. یعنی بچه لحظات جدای عشق خودم میبینم مادر. خوش هستین مادر؟ خوش هستین؟ نکو بچیم، صبر کو بچیم، خاموش باش بچیم. ای گپاره گفته ببینین که در چی وضعیت قرار دارم. حالا دیگه نوبت چی است مادر؟ ما مرتکب اشتباه بزرگ شده. هرچی بگوی حق داری بچه. تو منور از دست دادی همین اما من بچه خود از دست دادم. شبتان بخیر. زنده باشین. میخواستیم یوسف خانه ببینیم. خیرت باش آمر صاحب. تو کی هستی که از ما پرسان میکنی؟ برو رئیس صدا کو گفتم. لطفا آرام باش بیادر. ما آرام هستم. یوسف صدا کنین. کدام مشکلی پیش آمده؟ کل کارتای دعوت خودم دانه دانه نوشته کردم، به خاطر که فرصت چاپ کردن کارت پیش ما نبود. اما وقت تو را اینجا دیدم بسیار تعجب کردم، به خاطر که هیچ یادم نمیاد که نام تو را نوشته کرده باشم. کی تو را دعوت کرده دختر؟ توپراک دعوتت کرده؟ نه خیر. پس سلطانه بدون اجازه من این کار کنه؟ خانم حمیده اگه بودنم در اینجا شما را ناراحت میسازم من میرم. هوا فقط ایره برم بگو که تو را کی دعوت کرده دخترم؟ خانجی اغلو چی گپ شده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خانجی اغلو بیرون بیاین. خانجی اغلو یولماز خان بلیاز خدا دا بیرون چی جریان داره؟ نمیفهمم خانم. چی گپ شده؟ ولم نمیفهمم. یکی است که غال مغال میکنه. خانجی اغلو گفتم بیرون بیاین. خانجی اغلو صدای صادق است. بسم الله. تو اینجا چی میکنی؟ باز آمدی بر ما درد سر جور کنی؟ خانجی اغلو خاله میگم برین یوسف صدا کنین. خواهر بیبی که تا اینجا آمده. درست است آرام باش. آیی میبینی یولماز خان بازو به شرف آمده. شما ادامه بدین، ما موضوع را حل ساخته میایم. یوسف ما ممرایتان میایم. اویگار امروز نامزدی تو است. تو در خانه به حیث وکیل نه به حیث مهمان آمدی. ما حلش میکنم. توپراک صبر کو. چی گپ شده؟ آدم پست بیشرف. تمام مشکلات زیر پای تو است. تا دیروز خو برش یک ذره مرزش قائل نبودی. حالا که میخوای از طلاق بگیره قدر مهم شده ها؟ انسان پست. تو از ما چی میخوایی؟ چی میخوایی ها؟ خانم محترم آرام باشین. میشه که یوسف خانه صدا کنین؟ دروغ میگم. خانمم در این زندانی نیست. آمر صاحب شما به گپایی باور نکنین. این خودش یک آدم بی حیثیت است. هم خانم خدا فریب داده، هم سرش دست بلند کرده. چی جریان داره؟ چرا اینجا آمدی؟ تو چی میخوایی صادق؟ ما میخوایم خانه خود آباد کنم توپراک. برو لباسات جمع کن که خانه خود میریم. ما همراه تو ای جایی نمیرم. تو هم زودتر از اینجا گم شو. اتا نمیخوایم چهره تا ببینم. هوا خواهرت از اینجا ببر. درست است. بیا خواهر جان بریم. شما میبینین نمیمانم که خانم خود ببینم. خیرت باشه عامر صاحب، مشکل چی است؟ یوسف خان از شما شکایت شده. ادعا شده که خانم صادقه به زور اینجا آوردین. به خاطر دادن اظهارات باید هر دویتان به حوزه پلیس بریم. ما کسی را به زور اینجا نآوردیم. در خانه مراسم نامزدی داریم. فردا صبح آمده اظهارات خودم میتون. پس خانم توپراک برده اظهاراتش میگیریم. خانم توپراک هم جای نمیره عامر صاحب. فعلا او مهمانم است. فردا من خودم او را پیشتان میارم.
ببینین عطا نمیخوای خانم به شما تسلیم کنه. دیدین که او را در اینجا زندانی ساخته؟ مرا هیچ کس زندانی نساخته. ما خودم نمیخوایم که بیم صادق. آمر صاحب، ما بالای شوهرم دوای طلاق باز کردیم. قاضی صاحب دادگاه رسی ما به طویق انداخت. یه زمین خاطری کارا را میکنه. یوسف خان کاملا بیگناست. درست است توپراک. آوا شما داخل برین. سلطانه خاله شما هم داخل برین. حالا دیگه خواهر. عامر صاحب فردا صبح آمده اظهارات خودم میتیم. میبخشین که مزاحم شدم یوسف خان. شبتان خوش. خب حالا چی خواهد شد؟ خانم در اینجا زندانی باشه؟ آقا صادق گپای خانمت خوشونیدی. کس زندانیش نساخته. اگه خودش نخواهی که بیایه پس ما مجبورش ساخته نمیتونیم. شما خود گفتین که موضوع رو حل میسازین. حالا دیگه رنگت گم کو. حالا اون آمد. سلما اون آمد. ما چقدر احمق بودم. من خودم فریب میدادم. تو از اول نباید سرش اعتماد میکردی منور. نباید سرش اعتماد میکردی. فکر میکردم با ارجاع برد من اینجا آمده یک کار خود کرد سلما. فکر میکردم که اینجا آمده از سیستم میگیره و من از خود میسازه. من چقدر احمق بودم سلما. اون لیاقت مرا داره. اون لیاقت محبت من. خوب شد که سر وقت همه چیز فهمیدم. وقتی که جرأتش نداشت پس حتما مرا دوستم نداشت. من خوش هستم که با ویگار نامزد شدم. خوش هستم. منور چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ به خاطر آمدن پلیس ها کم ترسیده بودم. از این خاطر میخواستم رفته حساب کارشان ازشان بپرسم اما به خاطر احترام برادرت این کار نکردم. جانم تویش تشویش نکو. فردا صبح با تمامشان تصویه حساب میکنه. درست است. بیا. دیدی که چی کرد؟ پیشوری کلگی شرمنده ما ساخت. اما اشتباه از خود ماست. اگه ما جواب کارایش به زبان خودش برش میدادیم جرأتی کارا نمیکرد. دعا کنیم بدتر از این کاری نکنه. این قسم نگو خواهر جان. او با کاری خود سوختان حالا میخواه که من ماموری خود بسوزانه. فکر میکنه کدام امید باقی مانده که قدر تلاش میکنه. به خاطر چی تلاش کنه خواهر جان؟ اگه او واقعا در قصه تو می بود باز چرا گپتان به طلاق میرسید؟ او هیچ وقت تو را دوست نداشته. فقط میخواه زندگی ده تباه کنه. باید تو بفهمه که دیگه هیچ امیده در زندگیش وجود نداره خواهر. باید برش بفهمانم که پشت مرا رها کنه. تو یک انسان خوب فکر کردی؟ تا حالا که فهماندیش کدام گپی را فهمیده که حالا بفهمه؟ چیزی را که او ضرورت داره فقط جزاست. باز ببین که چطور پشت اعلام میکنه. حتی دیگه طرفت سیلام نمیکنه. لطفاً در این مورد بعداً گپ بزنین. خوب است که حالا بیرون بریم. از میمانا پذیرایی کنیم. یوسف خان بسیار زیاد معذرت میخوایم. محفل شمارم خراب ساختم. واقعا نمیخواستم که قسم شوه. گناه تو چی است توپراک؟ باندگه خدا جگر خون نساز. نمیخواستی که بری اجازه ندادم ببرید. تمامش همی بود. ما در سالون هستم. به خاطر او احمق لازم نیست خودت جگرخون بسازی. در قصیش نباش. خودت پریشان نساز. الله خواهر تو به سالون برو. تو به خاطر محفل اینجا آمده بودی. پس بیا که با هم بریم. من نمیرم. میخوایم کم استراحت کنم. درست است. پس ما هم همینجا می باشم. خواهر میخوایم چند دقیقه تنها باشم. درست است جانم. اما چند دقیقه بعد پیشت میایم. درست است؟
بچه قرار بود که با هم بنوشیم. دفعتن تو کجا شدی؟ تو خوب هستی؟ پیش خانم حمیده رفتم. چی؟ کل چیزه برش گفتم اما با گپای ما گوش نکرد. حالا منورم نامزد میشه. یکی به خواسته خود نامزد میشه، یکی به زور نامزد میشه و خبر نداره. شوهر خاله، حالا دیگه همه چیز خلاص شد. منورم نامزد شد. صبر کن بچه. خب تو اقدر زود قضاوت نکن. شاید تقدیرت خوب باشه یکی را پیدا کنی. خداحافظ. خداحافظ شما. آقا عمر شبتون بخیر. شب شما هم بخیر. زنده باشین. خداحافظتان. شب بخیر. قدرت خانجی اغلوها را دیدی دخترم؟ کس خدا با پولدارا مقایسه کرده نمیتونه. آمر صاحبم یوسف خان خوب میشناسه. میفهمه که سرگپش استاده است. همه که گفت فردا پیشتان میایم قبول کردن. اوف خاله، خدا کنه ایسی موضوع تیر شوه که خواهرم از دست آدم احمق نجات پیدا کنه. خدا کنه. خیرت باشه. بسیار خوش معلوم میشین. کدام گپی است که خبر ندارم؟ نه، چی گپ بوده میتونه؟ پیشتر رو حالت صادق بیچاره رو دیدی نه؟ توپراک چطور است؟ بله. چی شد ترسیدی؟ راستش کمی ترسیدم. توپراک چطور است؟ عمو قسم جگرخون بود، گفت که باید استراحت کنم. چطور جگرخون نشه؟ او احمق نه، برش آرامش مانده و نه حساب. راستش او لیاقت توپراک نداره. کارای تقدیر است دیگه، هر چی که در نصیبش باشه بچیم. تو خانه تان میری؟ پدرم منتظرم است. درست است، ما میرسانمت. برتان زحمت میشه. اگه آماده هستی بره. به مادرت سلام برسان. میگم بیرون بیاین. صادق بچیم بس کن. آرام باش صادق بچیم. تمامش تقصیر شماست. اگه او میخواد طلاق بگیره تمامش از دست شماست. خداوند جزایتان بده که این کارایتان. رمزی اینه که این مرد دیوانه شده. بچه باران باش. صادق بچیم بانشان بیا که بریم. گناه خود سرمان انداز. تمامش تقصیر شماست. شما باید من که او از ما طلاق بگیره. شما باید حسابش بپردازه. الاین کو پس شو. مادر گفتم از دم رای پاس شویم. پاس شویم. اینجا برو اگه با پلیس خبر میتون برو کم شو. خبر بده با پلیس خبر بده. یا گفت ما گوش کنین تا که حساب تمام کارایتان رو نتین آرام باشی کارا نکن. لطفاً. مادر اعلام کنین. صادق بچیم لطفاً این کارا رو نکن قربانت شوم. ما بدون توپراک زندگی کردن نمیتونم مادر. میمرم مادر، با خدا میمرم. بچیم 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 الایم بته. تمامش تقصیر شماست. مادر بچیم. منور، یوسف کجاست؟ نمیفهمم، شاید پایین باشه. به خاطر که نامزدی را زودتر انجام بدیم شما را خطا ساختیم، اما همه چیز عالی بود یلماز خان. استغفرالله خجلال. چیزی که مهم از خوشی اولاد است همه تو نیست. راستش به خاطر این محفل بسیار آرزو داشتیم اما وقت کم بود. باقیش باشه به عروسی. بازم بسیار خوب بود اما تو نیست اولادا. اگه او آدم نمی آمد و بنا حق سرصدا را نمنداخت باز همه چیز خوب میشد خانم حمیده. راست میگی. به خدا ما را نظر کردن. کارهای بزرگ همراه خود جنجالهای بزرگ داره. اگه او پرستارم نمی بود به جنجال سپری نمی شد. راست میگین. او بیچاره را بیرون کردن نمیتونیم. بی از او جایی برفتن نداره. بچیم کاری که لازم بوده انجام داد.
خب اولادا شما بگوین که از محفلتان راضی بودین یا نه؟ خوب بود مادر. تمام چیز عالی بود مادر جان. امشب بسیار مقبول شدی. بسیار تشکر. فردا اگه کدام کاری نداری یک جای صبحانه بخوریم. درست است، هر قسمی که تو بخوایی. اوه خدا، فردا ما یک کار بسیار مهم دارم. ببخشی جانم. خب به نان چاشت بریم. نظرت چی است؟ بله درست است. به خاطر کل چیز بسیار تشکر. شب بخیر. هوا میبندم این دو چشم را، میبندم این دو چشم را، در این غروب سرد عشق، در این مادر چی شده؟ کی کار کرده؟ دختر ما این کار کی کده میتونه؟ صادق کم مونده بود که خانه را سر ما چپک کنه دختره. او احمق دیگه از حد خود میگذره. صبر کو دخترم، صبر کو، آرام باش. بیازو اگه بری او را پیدا کده نمیتونی. او بچه کاملا دیوانه شده بود، سنگاره گرفت و شیشه را شکستاند و به ما حمله کرد. وقتی دیدن آرام نمیشه او را به شفاخانه بردن. چند دقیقه پیش به صبریه زنگ زدم، گفت برش مسکن دادن، حال خوب است. اولو به شرف به خانه خانجی اغلو آمد. وقتی یوسف حقش برش داد باز آمده قصش از شما گرفته. این پست دخترم او بچه‌ام حق داره دیگه. شما میخواین چی بگوین؟ او هیچ حق بالای کسی نداره. صبر کو، هوا قسم چیغ نزن. یوسف چرا اینقدر از تبراک حمایت میکنه؟ او را هیچ وقت تنها نمیمانه، حتی اجازه نمیده که به تنهایی بیرون بره. به خاطر چی دختره؟ به خاطر محافظت او از صادق پست. ایره خب میفهمم، اما چرا؟ به خاطر کو از طفلش مواظبت میکنه؟ حتما به می خاطر از دیگه چی بوده میتونه؟ هوا در این منطقه هیچ کس نیست که از خوشگذرانی یوسف خان بخبر باشه. اگه توپراک مثل شیر پاک باشه چه فرق میکنه؟ دان مردم خوبوجی نیست که بسته کده بتانیم. اگه پشتشان گپ جور کنن باز چه خاگده سر ما کنیم؟ بیبی دخترم صادقام یک مرد است. وقتی به این فکر میکنه باز اعصابش خراب میشه دخترم. کاش که تو دو خانم میبودی. اگه یوسف کدام نیت بدیام داشته باشه، توپراک نیتش خوب فکر میکنه، به خاطری که ساده است. در مورد هر چیز خوب فکر میکنه. تو بالاخره خانه آمدی؟ وقتی خانم هوا به محفل رفته بود که قیامت برپا شد. قیامت دوباره شروع شد. اما حرفای تکراری. من دیگه این وضعیت تحمل کردن نمیتونم. بیازو سرم از درد میکفه. من استراحت میکنم. شبتان بخیر. شب بخیر. پدر تو خوب هستی؟ خوب هستم دخترم، تو باش که
میخوایم امرایت گپ بزنم. توپراک؟ میبخشی داخل آمدم میتونم؟ البته. منور چی شده؟ من خودم میفهمم کستور چه قسم مسرت بخوایم. ده هیچ گناهی تو نبود توپراک. بیا اینجا بشی. منظور مرا بد فکر نکن. اگه ما دوای طلاق باز نمی کدم باز قسم محفل برم نمی خورد. تو خدا جگر خون نساز توپراک. ما از این اتفاق هیچ متاثر نشدیم جانم. نمیفهمم در جوانی او چه قسم آدم بود. بیش از روسی او را درست نمیشناختم. بچه همسایه ما بود، شوهرم شد. وقتی پدرم زیاد اصرار کرد باز مام چیزی گفتن نتانستم. فکر کردم داینده زندگی خوب خواهد داشتیم، اما اگه میفهمیدم که عاقبت می قسم میشه امروی کسی که او را دوست نداشتم عروسی نمیکردم. نه به خاطر پدرم و نه به خاطر کسی دیگه، چون با گذشت زمان انسان که کسی را از اول دوست نداشته باشه هیچ وقت دایندم نمیتونه او را دوست داشته باشه. این امکان نداره پدر. من هیچی خطر قبول کردن نمیتونم. بسیار کوشش کردم تا به اون نزدیک شوم. فقط تو یوسف خاله نمیشناسی. من امرای جنید نامزاد نمیشم. او میخوای برای زندانی بزاده. چرا گپا نمیفهمی؟ میفهمم پدر، میفهمم، اما تو خود مجرم نیستی. کسی زندانی نمیکنه. اگه زندانیم شوی اونجا کسی نگاهت نمیکنه. تو فکر میکنی تمام کسایی که در زندان هستن مجرم هستن؟ اکثرشون به حیله و فریب اونجا انداخته شدن. تو میخوای که پدرت یکی از اونها باشه؟ هوا من ایره نمیخوایم پدر. وقتی این کارا شروع کردی میفهمیدی که خطرناک است. چی کنم دیگه؟ این دفعه نوبت خودت است پدر. تشویش نکو. وقتی ما امرای یوسف عروسی کنیم باز کل چیز خوب خواهد شد. باز وقت کسی با ما مقابله کردن نمیتونه، حتی دادگاه. او اینقدر قدرت داره که شما را بتونه از زندان آزاد بسازه. تو میخوای مرا بفروشی هوا؟ نه خیر پدر جان، اما ما باید جنایت چوب بسازیم. به این خاطر من از تو یک فداکاری میخوایم. تمامش همی است. تا امروز ما به خاطر خانواده هیچ فداکاری نکردیم. وضعیت گذشته با حال یکسان است. تو زندگیت میسازی و ما زندان برم؟ پدر شما به این فکر کنین که عاقبتی چی خواهد شد. همیشه نمیگفتی که باید به آینده فکر کرد. حالا چرا چوب شدی؟ او وقت زندانی نشده بودی اما تو نیست. اما این دفعه به خاطر دخترایت زندانی شو. صبح بخیر توپراک. صبح بخیر. صبح بخیر بچه. درستی؟ زنده باشین یوسف خان. شما؟ خوب هستم. همراه پنار گپ زدم. امروز متوجه توران می باشه. ما باید امریت پلیس بریم تا اظهارات خود بدیم. شما همیشه به خاطر ما با مشکل مواجه میشین یوسف خان. از این خاطر خود جگر خون نساز. از تمامی مشکلات نجات پیدا میکنی انشالله. حالا دیگه بریم. صبح زیبایت بخیر شریک جان. خوش آمدی خاله جان. براتون چای تازه دم کنم؟ نه صبح نخوردیم. ایگه پاربان قصه که دیشب چی کردی دخترم؟ ما میخواستم براتون زنگ بزنم. دیروز وقت خانه شما آمدم شاید اتفاقای عجیبی بودم خاله. چه قسم اتفاق دخترم؟ آقا محمد امرای ما یک بازی انجام داد. یک کاغذ مثل که یوسف روان کرده باشه برام فرستاد و مرا به اتاق یوسف خواست.
و به هدف خود رسید. کارشون به سرعت پیش میره. یوسف بدرقم به دام انداخته. به زودی امراش نکاح خواد کرد و از پیسیش بر خود توشک خواد ساخت. اگه او نباشه دیگه کس پیدا میشه بچیم. این یوسف خود تا آخر عمر مجرد نخواد ماند. یک قسم نگو پدر. این دختر بسیار چشم سفید است. دین و ایمانش پول است. برات گفته بودم. اول خواسته بود که بچه بنیامینی چاقت دام بندازه. وقتی او سر شک کرد بازور ترک کرد. حال او از خاطر دختر در زندان است. یک دختر جوان چطور میتونه قسم یک کار کنه؟ باور کردن نمیتونم. او دختر بسیار هوشیار و چالاک است. هدف او پول است. به خاطر رسیدن به هدفش او میخواد از یوسف استفاده کنه. به میزودی به خواستگاری میریم. باز خواد دیدین. خب حالا میخوای چی کنی؟ پیش از این که دیر شو میخوای کل چیزا با یوسف بگویی؟ اگه حالا برش بگویم باز با آسانی از اون منصرف میشه پدر جان. با اون که با او دختر کاملا وابسته شوه. بعدن پیشش میرم میگم که درباره او دختر بسیار چیزا را میفهم. بچه کاکا برش خواد گفتم که بچه کاکا این دختر لیاقت خانواده ما را نداره. باز وقت فکر میکنیم که یک توتی گوشی یوسف از جانش کنده. گوش کن محمد، تو بچه ما هستی. تا امروز از هر کارت حمایت کردیم، اما تو خودت برات چاه میکنی. یوسف کدام انسان به عقل نیست. اگه بفهمه که تو از این گپ خبر داشتی باز تو را راحت نمیمانه. در قصه هیچ کدامش نیستم پدر. نه که شما نمیفهمین در وقتش به اندازه کافی قصدش ازم گرفته. هیچ کدامش فراموش نمیکنم. اما چیزی که کشت کنی اموره در او خواد کردی. محمد باید گذشته را فراموش کنی. بخشیدن از انتقام گرفتن که لذت بیشتر داره. درست است که قبلا زندگیت خوب نبوده، اما گذشتت نباید آینده تا رقم بزنه. بان که یوسف هرچی که میکنه بکنه، اما تو متوجه کار خود باش. اگه من این کار نکنم وجدانم آرام نمیم باشه پدر. من انتقام تمام او رنجا را دانه دانه میگیرم. من به یوسف یاد خود دادم که درد از استادن چیزی که انسان میخواهد چه قسم است. دختره می کار هیچ خوب نشد. اگه محمد بخواه کارهایی که در گذشته یوسف املاش انجام داده بود با یوسف انجام بده باز. خاله یوسف و محمد چی دشمنی دارن؟ این محمد بسیار وقتای پیش سر یک دختر به نام آرزو عاشق شده بود. نمیفهمم که چطور بالای او عاشق شده بود. او یک دختر بدرنگ بسیار چالاک بود. بر صورت محمد کاملا دیوانه او شده بود دختریم. او دختر از امو روز اول به خانه خود آورد. گفت که میخوایم امرش ازدواج کنم. هیچ کس از دختر خوشش نمی آمد، اما کسی چیزی گفته نمیتونست. از بخت بعدش یوسف هم از دختر خوشش نامد. در مقابل محمد رفت امرش گپ زد. یوسف با محمد لج کرد تا بالاخره او را از نکاح با او دختر منصرف ساخت. براستی که آدم با احساسی بوده. با وجود مخالفت‌های زیاد دختر به خانه‌اش آورده. آفرینش به خدا. نه خیر، او این کار از احساسش نه، از لجبازی بی‌معنیش میکرد. اگه یوسف مانش نمیشد او حتی حاضر بود که با او دختر جان خودت بده. برات گفتم که محمد میخواست همراه او دختر بدرنگ و چالاک عروسی کنه. خب باز چی شد؟ اما او یک دختر بسیار بد اخلاق بوده. میگن قبلا همراه یک مرد تجارت پیشه ارتباط نامشروع داشته. وقتی یوسف از این گپ خبر شد باز یوسف هم رفته او آدم پیدا کرد و در مقابل محمد آورد. او تجار کل چیز دانه دانه به زبان خود گفت، اما محمد باور نکرد. گفت که گپ باید ثابت بسازی. تبعیض دیگه نمیخواست به آسانی و دختره از دست بده. بعدن تمام اعضای خانواده بالای محمد فشار آوردن که باید از دختر جدا شود. گفتن که او دختر خوبی نیست. محمد هم گفت به هیچ صورت از دختر جدا نمیشه. اما از یک طرف یوسف و از طرف دیگه یلماس خان و خانم حمیده به محمد هیچ حوصله نماندن. محمد در مقابل یوسف آمده و برش گفت که تو مانع خوشی‌های من میشی. در او وقت تو در قیصری مکتب میخوندی. نبودی میدیدی که از دستی دختر چه قسم خون تمام خانجی و غلوها به جوش آمده بود. محمد مثل دیوانه شده بود، اما بالاخره از دختر جدا شد. به نظر من هنوز امور دوست داره. دلم سوخت به خدا برش. درست دمو وقتا بود که معشوقه یوسف یعنی بتول گفت که دیگه در این منطقه نمیایه. با محمدم بهانه پیدا شد.
گفت یوسف خوشیش به دست نآورد، به می خاطر خوشی مرم از بین برد. باز از یوسف متنفر شد. وای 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 دخترم، پیش از اتفاقات یوسف بدون محمد هیچ جای نمی رفت. بازو دختر چی شد خاله؟ چی بفهمم، یک دفعه شنیدیم که به دانا رفته، بیچاره دمی خانه آواره شد و زندگیش تباه شد. یک روز یک جای است و دیگر روز دیگر جای. دلم به دختر سوخت. کی میفهمید شاید اگه اونا با هم یک جای می بودن خوشبخت می شدن. خداوند برات عقل بده. هوا به جایی که به دیگران دل بسوزانی، یک کم درباره خود فکر کو. قسم معلوم میشه که محمد پشت تو را گرفته، میخواد توسط تو از یوسف خان انتقام بگیره. چرا خاله؟ ما چی گناهی کردیم؟ ما خود تا حال دوست کسی نبودیم. وقتشم که برسه یوسفی نخواد فهمید. دزم محمد فکر میکنه که ما و یوسف فقط با هم دوست هستیم. او هم از این چیز خبر نداره. بازم تو باید هوشیار باشی دختر جان. پیش از اینکه از ما پرسان کنی، نه به محمد نه به کسی دیگه چیزی نمیگی. کوشش که پیش از اینکه محمد خبر شوه، انگشتره پوشیده خانم یوسف شوی. گپ ما فهمیدی چی گفتم؟ فهمیدم خاله. شما تشویش نکنین. بعد از این اتفاق صادق دیگه به تو نزدیک شدن نمیتونه. ما به خاطر جگرخون نیستم یوسف خان. این وصیت ببین. به خاطر ما هر روز باید یک دفعه اینجا بیاین. اول برام وظیفه دادین، مرا به خانه تان جای دادین، حالا به خاطر مشکلات ما میتوین. ما به شما فقط یک درد سر هستم. این قسم نگو توبراک. ما خوش شانس هستم که بچه ما تو تربیه میکنی. تو یک خانم خوب هستی. ما از تمامی واقعات خبر دارم. ده هیچ کدامشان تو مقصر نیستی. ده مورد صادق فکر نکو. او به تو ضرر رسانده نمیتونه. ای یوسف خان ببخشین که منتظر ماندین. خواهش میکنم. بفرمایین. در تمام رفقت امیره میگفت که چقدر مقبول شدی. خاله خودتان خودی دیدین در محفل یوسف خان جیغلوی بزرگ یک لحظه چشمش از ما دور نمیکرد. این قسم عشقا به درد نمیخوره دختر. او یک وقت عاشق بتولم بود، دیوانهش بود. اما چی شد؟ عروسی کردن؟ نه خیر. چرا؟ اونا فقط خوردن و نوشیدن خوشگذرانی کردن. از او عشق بزرگشان فقط چند خاطره باقی مونده. من میترسم که عاقبت شما محمد نشه. ایگه به من چی مربوط خاله؟ من بتول نیستم. سرت بلند نگی، قدر بلند پروازی نکو. فقط که من به بدیت میگم. درست است، او عاشقت شده، ما میبینم. اما تنها گپ زدن مهم نیست دخترم. ببینم زندگی تا چی وقت با او پیش برده میتونی. دیروز چرا جرأت نکرد به پدر مادرش بگوید که تو را دوست داره؟ ها؟ چرا به مهمانا معرفیت نکرد؟ فرق تو با مهمانایی که اونجا بودن چی بود؟ برام بگو. باید از امروز اول من خانم خود خطاب کنه. باز خودتون نمیگفتین که عجله نکن. ما حوصله میکنم. این کارا آهسته آهسته درست میشه خانم سلطانه. این گپا برام اهمیت نداره. دیشب وقتی که موسیقی شروع شد گفتم حتما یوسف از هوا میخواه که همراهش رقص کنه. اما دیدم برعکس شد. همراه تو نه، همراه توپراک رقص کرد. امروز به غذای چاشت میریم خاله جان. با موتل پیش تپه در مقابل چشمای کلگی. خوب است. نوش جانتان. زنده باشی. زندگی سپری میشه. باز خواهد دیدیم. این دوا بچه مرا خوب میسازه؟ اینا فقط مسکن هستن. در روزا نباید بچه‌تان از پیشتان دور بسازین. وضعیتش چقدر خراب است؟ ببین خانم صبریه، بچه‌تان در اواخر به خانمش بسیار وابسته شده. ایره تحمل کرده نمیتونه. خانمی که قبلا برش ارزش نداشت ردش کنه. بیازو تمام عصبانیتش از خاطر همین موضوع است. او قصد ندارم رای خانم خود زندگی را پیش ببرن. فقط میخواد اختیار دار خانم خود شون. خدا خودش میفهمه که همراه او دختر چی کنه. تمامش به خاطر او است. بچه شیر مرا مثل دیوانه ساخته. قسمی که گفتم او به خاطر عصبانیتش میتونه به خودش یا به خانمش ضرر برسانه. از این خاطر باید متوجهش باشین. تشکر از اینکه برام معلومات دادین. من چطوری از او شده میتونم. کلان آدم است. وقت عصبانی شوه باز گپ مرا خواهد شونی دکتر صاحب نمیشنوه.
حالا دیگه بریم مادر. بریم بچه. خداحافظ. خداحافظ. سفر خوش داشته باشین. زنده باشی دخترم. بازم منتظرتان هستیم خانم آیتین جان، حتما بیاین. انشالله ما هم چشم برای شما هستیم. سفر خوش دوستی عزیز. زنده باشین. ده ازمیر انشالله، منتظرتان هستیم. انشالله. خداحافظ. خانم محترم سفرتان بسیار زیاد خوش. تشکر آقا. پیش رویتون خوبی. خداحافظ دختر قنده. خداحافظ خانم. خدا حافظتان بخیر برین انشالله. زنده باشین خانم. وقتی به ازمیر رسیدین به ما خبر بدید. حتما بچه. خدا کنه بخیر برسن بچیم. بسیار تشکر پدر جان. اگه وقت داشته باشی میشه که بیرون بریم؟ ما همراه مادرم به خریداری میریم اویگار. خب داماد حاله که بیکار هستی بیا که ما تو رفته یکان چیز بنوشیم ها؟ خب بسیار خوب است بیاین که بریم. خدا حافظ. خدا حافظ بچی. ای کارت چی مانا میتم نبر؟ ای خریداری اینقدر مهم بود که همراهش نرفتی؟ یگان وقت دیگه میرفتی دخترم. منور جان، به ای آدم خود نزدیک بساز. هر قدر با هم نزدیک شوین همه قدر پیوندتان قوی و مستحکم میباشه. کوشش میکنم مادر اما نمیشه. لطفاً به من کم وقت بتین. بلی از خدا ای گپا را نزن. او بچه نامزاد توست. مادر شما چرا مرا درک نمیکنین؟ من آرام بانین. ما هنوز امینه از قلبم بیرون ساخته نتونستیم. بعضی چیزا با زمان ضرورت دارن. دخترم دیر میشه. او یک وسط طفلانه بود فقط امین. یعنی چی که وسط طفلانه بود مادر؟ اما او را دوست داشتم. میفهمین هنوزم دوستش دارم. زنده باشین. تشکر از آمدنتان. ببخشید که دیشب محفلتان خراب ساختیم. وقتی یک وطندار شکایت میکنه باید رسیدگی کنیم. میفهمم. شما وظیفه خود انجام میدین. ما هر کاری که لازم باشه انجام میدیم. از هیچ کمک دریغ نمیکنیم. خسته نباشید. روزتان بخیر. بازم میبخشین یوسف خان. توبراک. حالا که صادق به چیزی که میخواست رسیده نتونست، یا بعد از دیگه از تو کاملا منصرف میشه یا که عصبانی شده دیوانگی میکنه. بالاخره او هم یک مرد است. به هر صورت اگه برات زنگ زد جواب نده. اگه به چیزی ضرورت داشتی با محسن یا با مراد بگو. اگه اونا نبودن با ما زنگ بزن. درست است؟ تاسف آور است. اینقدر سالا با هم بودیم اما رو نشناختم. پدر طفل ما چقدر برای ما بی نبوده. اول دخترم ازم گرفت. حال دنیا رو سرم تاریک می سازد. دخترت ازت گرفت؟ چطور؟ دخترم نازله به خاطر او مرد. اما روزی که تب داشت با صادق زنگ زدم گفت کار دارم. چندین بار برش زنگ زدم اما صادق خانه نامد. اگه بکپم گوش میکرد زود خود خانه میرسان. حالا شاید دخترم زنده می بود. توبراک. بس از آرام باش. میخوایی چند دقیقه بشینی؟ یا که خانه بریم؟ خانه بریم. بریم. مادر تو دیگه خانه برو. من کم قدم میزنم باز میایم. تو نواز شف خانه مرخص شدی بچه. بیا که خانه بریم. مادر من طفل نیستم. وقت میگم برو پس برو دیگه. اما فکرم طرف تو میباشه صادق. درست است. پس میایم که با هم ساتیری کنیم ها؟ اعصاب ما خراب نکن. وقت میگم برو دیگه. پس آن میایم. صادق
بیبی اگه برات میگم اما عصبانی نشو. به خاطر ما پشت توپراک ایلاکو. بالاخره کدام بلای سرت خاط آورد بچه. سلام علیکم. استاد با ما یک پیاله چای بیار. بیا در یک پیاله به مام بیار. خبر شدم که شب زیاد گدوادی کردی. امی قسم فکر کو. پیش خود گفتم صادق آدم با غیرتی است. این قسم از ناموس خود تیر نمیشه. تو میخوای چی بگویی؟ یعنی مقصد می بود که صادق نمیمونه خانمش کسی ازش بگیره. حق آدمای زورگوره برشان میته. تو چی میگی؟ خانم ما را کی ازم گرفته؟ یوسف خان گرفته. دیشب تمام شب در محفل با هم رقص کردن. به خدا من این گپ با گوشای خود شنیدم. حتی خود یوسف خان صبح را به حوزه پلیس برده. خوش آمدین. سلام، من مهمان یوسف خان هستم. خانم هوا بفرمایید. بفرمایید. بسیار تشکر. بیا که یک گلاس چای بنوشیم. سر حال میشی. من میرم که دستوری خدا باشیم یوسف خان. درست است برو. چیز مایل دارین؟ یک گیلاس آب لطفاً. بچه شم. بسیار تشکر. کم نه وقت میایم. خوب تر شدی توپراک. خوش آمدین. چی براتان بیارم؟ 2 چای لطفاً. همیاله. چای که بنوشی سر حال خود شدی. زنده باشی. توپراک. یک زنگ میزنم میایم. بفرمایید. بله. هوا معذرت میخوایم، کوشش کردم خدا برسانم اما فکر کنم یعنی که نمیتونی بیایی؟ یک کار برام پیش آمد. ما بین این دو جمله فرقی نمیبینم یوسف. پس امروز با هم غذا نمیخوریم، اما تو نیست؟ کوشش کردم اما نشد. پس تو مشوق یوسف شدی؟ نخیر صادق، نخیر. با ما نخیر نگو توپراک. با ما نخیر نگو. اول ما رحمق ساختی حالا دیوانه میسازی. مردم پشت ما هزار قسم گپ میزنه احمق. صادق لطفاً قسم نگو. هنوزم برات کم گفتیم. خوشت نمیاد که بشنوی اما تو نیست. اما من میفهم کم رای چی کنم. صبر کو، فقط صبر کو. راستش ما به قهوه خانه آمدیم. خب واقعا فکر میکردم در جلسه هستی. هوا میشه که بعدن گپ بزنیم؟ به خاطر چی بعدن گپ بزنیم؟ بگو که میایی یا نمیایی. یوسف؟ توپراک. کی برات زنگ زده؟ بله. کی هستی؟ گپ بزن.
صادق بودم تا نیست؟ ما برات گفته بودم وقت زنگ زد جواب ندی. از یک شماره دیگه زنگ زده بود، شمارهش نشناختم. چرا زنگ زده بود؟ درست است قصهش نشد. آرام باش، گریه نکن. میشه که خانه بریم؟ درست است میریم. او لباس سرخ به تو بسیار میزی پید منور دخترم. کدام چیز دگام ضرورت داری که بگیریم؟ نه اذن نباشین مادر جان. سلما جان، خوب شد که تو هم همراه ما آمدی. اما از این مغازه جدید هیچ خبر نداشتم دخترم. تو خود داخل بازار هستی، از همه چیز خبر می باشی. خب دیگه حالا دیگه پیش خیاط خود ما بریم. مادر، ما و سلما به قهوه خانه میریم. میشه شما به تنهایی خانه برین؟ البته یک دانیم. شما دوستا با هم تفریح کنین. درست است مادر، اما زود پس خانه میایم. اما نور جان، لطفا مراقب خود باش. درست است؟ بیبی حالا دیگه نامزاد شدی، چشمای همگی طرف توست. فهمیدم مادر، با امیدی دیدار. درست است. خوب دیگه اینا را به ما بتین، شما برین. اما در موتر میمانمشان. آها کمانده که به ما یک محافظه مقرر کنن. تو به خدای سلما. تو در اینجا چی کار داری امین؟ هنوز از اینجا نرفتی؟ رفتن نتونستم. چرا؟ در اینجا چی است که بندی؟ منور میشه یک جایی رفته با هم گپ بزنیم؟ بعضی چیزاست که باید برات بگویم. بسیار نابخت شده امین. ما از تو بسیار نفرت دارم، بسیار. منور صبر کو، کجا میری؟ اگه گپ ما باور نمیکنی از مادرت بپرس. منور